سلام عزیزای دلم. اومدم با داستان عرب دوستی نوشته ژانکو. ممنون میشم اگر هنوز منو سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، نوتیفیکیشن رو هم فشار بدین تا داستانهای جدید که آپلود شد خبردار بشین. خب بریم سراغ قصه. بزن بریم. بازپرس پرسید چرا این آقا رو زدید؟ چتباز جواب داد برای اینکه او روشنفکر دست چپی است. من اینجور آدم‌ها رو خوش ندارم. بازپرس گفت نه بابا، آزارشان به مگس هم نمیرسد، آدم‌های خوبی اند. روشنفکر گفت اجازه می‌فرمایید آقای بازپرس؟ خواهش می‌کنم. روشنفکر یک مگس از هوا گرفت و به دهان انداخت و جوید و گفت ملاحظه می‌فرمایید که ما از خشونت باک نداریم. ما به فاشیسم اجازه عبور نمی‌دهیم. بازپرس با تشدد پرسید کی به شما گفت که این مگس فاشیست است؟ روشنفکر درماند. چتباز گفت این کارها را میگویند خشونت. بازپرس با ملایمت گفت شما به ضرر خود اقدام کردید. آتش از چشمهای روشنفکر زبانه کشید. مردی رنگ پریده و لاغرندام بود. دستهای سفیدی داشت. یک مگس دیگر از هوا در رو بود و با ولع جوید. بازپرس گفت شما وضع خود را وخیم می کنید. چتباز گفت برایش مهم نیست. این آدم‌ها تشنه خون هستند. چتباز هم مگسی از هوا گرفت و میان شست و سبابه نگه داشت. با ظرافت با نوک لب‌ها بوسه‌ای بر بالهای او زد و آزادش کرد و گفت آقای بازپرس، تفاوت رفتار این مرد را با رفتار من یادداشت بفرمایید. بازپرس گفت یادداشت کردم. چترباز گفت همین آدم ها هستند که ما رو متهم میکنن که الجزایر را به خاک و خون کشیده ایم. روشنفکر که هوا را پس دید هی مگس میگرفت و میخورد. جنون خشونت گرفته بود. اشک میریخت و به روی خود چنگ میزد و در صحن دادگاه به دنبال مگس ها از این سو به آن سو میدوید. بازپرس به او گفت آرام بگیرید. روشنفکر آرام گرفت. فریاد زد من با شکنجه مخالفم. زنده باد الجزایر آزاد. چتباز در گوش بازپرس گفت از عرب‌ها بدش میآید. بازپرس با صدای محکم گفت الان امتحان میکنیم. آهای ژاندارم ها، عرب را وارد کنید. عرب با گیوه و قبا و فینه و یک لنگ قالی روی دوش وارد شد. بازپرس از روشنفکر پرسید آیا این آقا را دوست می‌دارید؟ روشنفکر جواب داد من او را محترم می‌شمارم. من در وجود او به نوع بشر احترام می‌گذارم و تا وقتی که این شخص برده و اسیر است من آزاد نخواهم بود. من در این راه کوشش می‌کنم که الجزایر از یوغ استعمار آزاد شود و با فرانسه بر اساس تساوی روابط اقتصادی و فرهنگی برقرار کند. دهان چتباز به اندازه در کلیسا گشاد و چشمهایش از ته نلبکی درشتر شده بود. زیر لب غرید که این حرفها همه از روی پدر سوختگی و حقه بازی است. دستتان انداخته آقای بازپرس. بازپرس از نو رو به روشنفکر کرد و فریاد زد ساکت شوید. آخر معلوم نشد که شما عرب را دوست دارید یا نه. موضوع دوست داشتن نیست. دوست داشتن یعنی تحمیق کردن. چتباز گفت آقای بازپرس یادداشت بفرمایید که این مرد میگوید الجزایری ها احمقند. بازپرس گفت یادداشت کردم. روشنفکر گفت تحمیق در معنای مارکسیستی کلمه. چتباز گفت کمونیست هم هست. یادداشت بفرمایید. بازپرس گفت یادداشت کردم. روشنفکر گفت در معنای فلسفی کلمه. چتباز گفت این یعنی این که ما را احمق تصور کرده است. بازپرس به روشنفکر گفت صاف و پوسکنده حرف بزنید. به این سوال من جواب بدهید. آیا عرب را دوست می دارید یا نه؟ آره یا نه؟ این را بگو. روشنفکر از سر لج گفت نه. بازپرس گفت متشکرم آقا. به چتباز که کلاهش را در دست میچرخاند رو کرد و گفت شما چطور؟ سرکار سرجوخه.
آیا شما عرب را دوست می دارید؟ سرجوخه خبردار ایستاد و گفت من عرب را دوست می دارم و حاضرم آن را ثابت کنم. بازپرس گفت ثابت کنید. چترباز نزدیک عرب رفت. اسمت چیست؟ محمد جناب سرگرد. اهل کدام ولایتی؟ اهل بلده جناب سرگرد. من بلده را دیدم. یک میدان قشنگ دارد و یک خیابان که میرسد به سربازخانه. بله بله همینطور است جناب سرگرد. قالیت را چند میفروشی؟ 50,000 فرانک جناب سرگرد. من 3,000 فرانک میخرم. اختیار دارید جناب سرگرد. 25,000 فرانک. 3,000. 12,000. 3,000. 6,000. 3,000. 4,000. 3,000. 3,500. 3,000. 3,002 فرانک. 3,000. خب ورش دار جناب سرگرد. خیرشو ببینی. چترباز 3 اسکناس هزاری از کیفش درآورد و عرب آنها را لای قبایش ناپدید کرد. بازپرس گفت شیرین معامله کردید. چترباز گفت شیرین؟ این قالی در الجزایر 1000 چوب بیشتر نمی ارزد. مگر اینطور نیست محمد؟ نیش عرب تا بناگوش باز شد ولی جوابی نداد. 2,000 فرانک کلاه سرم گذاشت ولی مهم نیست. من او را دوست می دارم. بازپرس گفت آقای محمد آیا سرگار سرجوخه شما را دوست می دارد؟ بدون ترس و ملاحظه جواب بدهید. بله آقای بازپرس. آقای محمد به عقیده شما آیا روشنفکر دوستتان می دارد؟ آقای روشنفکر گفت که من احمقم. مرا دوست نمی دارد. ببخشید آقای محمد من گفتم که الجزایر باید آزاد شود و روابط اقتصادی و فرهنگی با فرانسه برقرار کند. بازپرس فریاد زد کارشناس را وارد کنید. کارشناس وارد شد. آقای کارشناس این قالی چند می‌ارزد؟ کارشناس عینکش را عوض کرد و دست به قالی کشید. 1500 فرانک آقای بازپرس. متشکرم. محاکمه تمام شد. سرکار سرچوخه شما آزادید. روشنفکر از ته جگر فریاد برآورد. یک بار دیگر عدالت در کشور ما به لجن کشیده شد. آقای ژاندارما این شخص را توقیف کنید. به حکم قانون شما را به جرم توهین به دستگاه عدالت بازداشت می‌کنم. روشنفکر را کشان کشان بردند. عرب فینه را از سر برداشت و سیبیل‌های مصنوعیش را با یک ضربه دست از جا کند و قبا را از دوش افکند. کتش را جمع و جور کرد و کمرش را محکم کرد و با لهجه شهرستانی گفت مرخص می‌فرمایید آقای بازپرس؟ خواهش می‌کنم سرکار ژاندارم. فردا آقای بازپرس آیا فردا هم باید لباس عربی بپوشم؟ صبر کنید تا من پرونده را ببینم. بله فردا 3 تا روشنفکر را محاکمه می‌کنیم. ساعت 15 حاضر باشید. سرکار ژاندارم یادتان باشد که این دفعه 3 تا قالی بیاورید. اینم پایان قصه‌مون عزیزای دلم. امیدوارم مثل من لذت برده باشین از این داستان صوتی. شما رو تا قصه بعدی به خدای عزیز و مهربون میسپارم. خدا نگهدارتون.